به نام خاک پاک ایران، عرض ادب و احترام خدمت یکایک که شما همیهنان عزیزم در هر کجای این گیتی پهناور زندگی میکنید. اصولا کسانی که کارهای ما رو در رستاخیز سیمرغ پیگیری میکنن میدونن کار ما در یک بخش رسانه‌ای افشاگری و اطلاع رسانی بر اساس اسناد و مدارک است. در طول قیام 1401 ما شاهد اتفاقات بسیار بسیار زیادی بودیم که به دلیل عدم پیروزی ما و اینکه جمهوری اسلامی سرنگون نشد به صورت قطعی، میتونم بگم این اتفاقات هر کدامش اتفاقات شومی بود برای ما مردم ایران. از شکل‌گیری گروه‌های مختلف گرفته، از قارچ‌هایی که روز و شب سبز شدن به ناگهان چه در داخل و چه در خارج از کشور، سلیبریتی هایی که ریختن در اپوزیسیون و و و هزار و یک اتفاق دیگه‌ای که همه شما همیهنان عزیز با ریز و درشت اونها کاملا آشنایی دارید. اما در ادامه این مسیر، به دلیل اینکه سالهاست ما اشاره کردیم اتفاقاتی رو که مافیای ایران ستیز و جمهوری اسلامی در صدد اجرای اون هستن، قطعا رسیدن به یک رفرم شکلی و پوست اندازی هست، ما مجبوریم بسیاری از مطالب رو به صورت کرار تکرار کنیم. یکی از ترفندهای سیستم‌های امنیتی و اطلاعاتی چه در ایران و چه در کشورهای دیگه‌ای که دارن جمهوری اسلامی رو ساپورت می‌کنن در طول این 44 سال این بوده که شبکه سازی بکنن، احزاب و سازمان‌ها و گروه‌ها و بنیادهای مختلفی رو راه اندازی بکنن تا مردم حول محور پادشاه قانونی کشور ما رضا شاه دوم جمع نشن و جلوی این انسجام و تک صدایی رو بگیرن. خب تا الان به دلیل اینکه منابع انسانی دارن، منابع رسانه‌ای دارن، منابع مالی دارن، تونستن موفق بشن، اما ما هم دست از کارمون نمی‌کشیم و اطلاع رسانی می‌کنیم، افشاگری می‌کنیم. هرچند اطلاع رسانی های ما تا امروز به مذاق خیلی ها خوش نیامده و افشاگری های ما رو بر نتابیدن و به ما یورش بردن بدون دلیل و بدون سند و مدرک. اما گرماز سر بریده می ترسیدیم، در محفل عاشقان نمی رقصیدیم. یکی از معضلات اپوزیسیونی که نداریم اما افرادی که ادعا میکنن جز مخالفین جمهوری اسلامی هستن، عدم توجه به حوادث حاشیه مرزهای کشورمون هست، چه در خاورمیانه و چه در جهان، اتفاقاتی که روزانه میفته. رسانه ها رو که همه میشناسیم دقیقاً کاری رو میکنن که به نفع مافیای ایران ستیز و به نفع جمهوری اسلامی باشه، یعنی اخبار رو واژگون تحویل میدن و کسانی رو که میارن به عنوان تحلیلگر یا بررسی کننده یا مثلا کارشناس امنیتی، همه اینها هم که جیرخوار خودشون هستن، دارن پول میگیرن میان تا آن چیزی رو که مافیا و اربابانشون بهشون دیکته میکنه رو به مردم تزریق کنن. اما این برنامه در چند قسمت هست و خواهشی که دارم به تمام بخش‌های این برنامه توجه بکنید، همه رو ببینید. این برنامه قسمت اوله و امیدوارم که تا پایان این برنامه با من همراه باشید. خب دوستان، همونطوری که شما میدونید جمهوری اسلامی از 1374 بر اساس آموزش‌هایی که در بنیاد جامعه باز دیده بودن، در صدد این برآمدن که در دوم خرداد 1376 گروه و یا حزب اصلاح طلبا رو به عرصه سیاسی کشور ما بیارن تا بتونن در یک رقابت نمایشی بین اصولگرایان و اصلاح طلبان همیشه آدرنالین خون مردم ایران رو بالا ببرن، در صحنه‌های انتخاباتی یک شور هیجانی ایجاد کنن که مثلا اصلاح طلبان با اصولگرایان دو بخش متفاوت در بدن یک حکومت اشغالگر هستن و همیشه بتونن با ذهن و جان و روح و مال و همه چیز ملت ایران بازی کنن. یکی از مهره‌های کلیدی و اساسی این اصلاح طلبان سید محمد خاتمیه. خب همونطور که میدونید سید محمد خاتمی حدوداً 4 سال گذشته اعلام کرد که بهترین نوع حکومت برای ایران فدرالیه و متعاقب اون سعید حجاریان، تئوریسین، یکی از تئوریسین‌های اصلاح طلبان که در واقع
میشه گفتش که بخشی از نمایش اصولگرایی خودش رو داره ایفا میکنه، چون پایبند به قانون اساسی جمهوری اسلامی هست، پایبند به ولایت فقیه و علی خامنه ای هست و در واقع در قالب اصلاح طلبی در حال ایجاد شرایط مناسب برای پوست اندازی هست تا بتونه آخوند جماعت و تمام همکاران و همپالگیاشون نجات بده. پس یکی از تئوریسین های جمهوری اسلامی سعید حجاریان هم به این مقوله اشاره کرد. اما یکی دیگه از مقوله هایی که سعید حجاریان بهش اشاره کرده رو با هم دیگه ببینیم، در رابطه با نظام مشروطه ببینیم چی گفته. بسیاری از شما عزیزان در شبکه های اجتماعی با این توییت سعید حجاریان برخورد کردید، منتشر کردید و در جریان هستید. اما به دلیل اینکه ریشه صحبت های من در این بخش برمیگرده به عواملی که جمهوری اسلامی به خارج از ایران صادر کردند، ببینیم چه تعاملاتی رو پشت پرده با هم دارن و در کجا این افراد اندیشه هاشون در هم گره خورده. پس ببینیم سعید حجاریان چه چیزی رو توییت کرده. همونطوری که میبینید سعید حجاریان نوشته: مهمترین معضل ما ایرانیان در قرن گذشته دور شدن تدریجی از آرمانهای مشروطه از جمله حاکمیت قانون و محدود کردن قدرت بود. امید آنکه قرن 15 قرن حاکمیت قانون و تهدید قدرت باشد. سالیان سال هست که ما در رستاخیز سیمرغ به تمام مهرهایی که از ایران توسط جمهوری اسلامی، توسط وزارت اطلاعات، توسط اطلاعات سپاه آموزش داده میشن و صادر میشن، حتی از 1364 به بعد ما افرادی مانند محسن سازگارا، افرادی مانند شهریار آهی، مانند شهرام همایون، تمام این افراد و مسعود بهنوت ها خیلی هستن، اگر خواسته باشیم بگیم 4 ساعت باید فقط باید نام ببریم. اینها رو در برنامه‌های مختلف بهشون پرداختیم، خصوصا در یکی از برنامه‌ها به اسم چهارراه سرگردان میتونید نگاه کنید و این افراد در قالب یک ویدیو تقریبا میتونم بگم 35% تا 40%شون هستن. به ماهیت اصلی این افراد پرداختیم به دلیل اینکه مردم ایران و خصوصا نسل جوان ایرانی امروز با قالب این افراد از نظر اندیشه‌ای، از نظر کارنامه عمل کردی در قبال آن چیزی که شعار میدن و ادعا میکنن آشنا شدن، قطعا جمهوری اسلامی و سازمانهای امنیتی و اطلاعاتی خیلی خوب میشناسن و میفهمن که نسل جوان به این افراد قطعا پایبند نخواهند بود. افرادی مانند احمد رفعت در کیهان لندن یا افرادی مانند حسن شریعت مداری و این افراد یا اکبر گنجی، کدیورها، به اینها پایبند نخواهند بود. بنابراین نسل بعدی که باید وارد عمل بشه یک نسل نوعی هست، یک نسل جوانی هست که با نسل جوان داخل ایران بتونه از نظر گفتاری ارتباط برقرار کنه، با هم از نظر فکری و از نظر اجتماعی نزدیکتر باشن، صحبت همدیگر رو بفهمن، صحبت‌های عامیانه و کوچه بازاری همدیگر رو درک بکنن، احساسات همدیگر رو بتونن درک بکنن تا اندیشه پلید ایران ستیزی رو بتونن در قالب و در یک پوسته از میشی که فرو رفتن، اون ایران ستیزانه بودن خودشون رو به مردم ایران و نسل جدید تحمیل بکنن. در خارج از کشور افرادی هستن وارد عمل میشن، همونطور که شما شاهدش بودید یک سری افرادی اومدن در طول قیام 1401 و اون گروه منشور مهسا رو راه انداختن با حضور پادشاه قانونی کشورمون. خب دوستانی که ما رو دنبال میکنن خاطرشون هست که در همون مواقع، در همون روزهای آغازین، عرض کردم حد اکثر طول عمر این گروه و گروه همبستگی حد اکثر 2 ماهه که خب به 2 ماه هم نکشید. اما آیا دشمن دست برداره؟ ضعف کسانی که میان پرست هستن، ضعف طرفداران سامانه پادشاهی، ضعف فعالیت ما مردم به عنوان کسانی که برای کشورمون داریم می جنگیم، برای رسیدن به آزادی بدون توقع و چشم داشت داریم می جنگیم، جای نشون میده خودشو، یا برای رو شدن دست ایران ستیزان
پادشاه کشور ما به عنوان یک ارتش تک نفره بلند میشن، میرن در یک همچین گروه همبستگی قرار میگیرن تا دست اینا رو برای همه رو کنن. این ضعف ما سرباز هاست. یک. اما بعد از فروپاشی یا متلاشی شدن این گروه همبستگی، آیا دشمن دستبردار هست؟ قطعا نه. دوباره ادامه میده مسیرش رو، راه های دیگه ای رو میره. ما شاهد این بودیم یک گروهی را افتاد به اسم اندیشکده کوروش. یکی از راهکارهای سازمانهای اطلاعاتی و امنیتی این هستش که از اسامی اساطیر یا پهلوانان یا قهرمانان یا پادشاهان، کسانی که ملتی روی اونها تعصب دارن، استفاده ابزاری بکنه و به قدر اینها رو دستمالی بکنه تا از اون ارزش ملی جاش تغییر پیدا بکنه بیاد پایین. اندیشکده کوروش. چه کسیانی اندیشکده کوروش رو راه میندازن و چرا اندیشکده کوروش؟ خب دلیل اولش رو عرض کردم، به دلیلی که این نام شاهنشاه کوروش باید توسط نیروها و مهره‌های خود سیستم اطلاعاتی امنیتی مورد دستمالی شدن قرار بگیره تا از اون جایگاه ارزش ملی فکر میکنن که میتونن بیارن پایین. اما ببینیم در گردش و در گردونه اول اندیشکده کوروش چه کسانی هستن. بریم یه نگاه به وبسایت اندیشکده کوروش بندازیم. همونطور که میبینید اندیشکده کوروش بزرگ، گردش کار، مدیریت و برنامه ریزی اندیشکده کوروش بزرگ از سوی گروه 5 نفری بنیانگذاران است که پیشینه های گوناگونی دارند. دقیقا درسته، دمتون هم گرم، پیشینه های گوناگونی دارند. میلاد آقایی، اردوان خوشنود، آروین خوشنود، بابک شکرابی و عرفان قانیفر. حالا برای ایرانی آزاد، آباد و دموکراتیک، اندیشکده کوروش بزرگ در روز کوروش بزرگ 7 آبان 2581 درگیر و دار قیام ملی در ایران پس از قتل مهسا امینی برپا شد. درگیر و دار، دقت کنید دوستان، چرا در این زمان درگیر و دار باید برپا بشود؟ حالا اونش هم مهم نیست زیاد، اما این 5 نفر رو داشته باشیم. آقای میلاد آقایی خیلی دوست داره بگه که با اسماعیل نوریالا سر و سری نداشته، با حزب سکولار دموکرات فقط در موقعی همکاری کرده که آقای یزدیان دبیر کل بوده. اما میلاد آقایی سالیان سال در دورهای قبل از آقای یزدیان هم در حزب سکولار دموکرات اسماعیل نوریالا بوده و دیگه امروز کسی که یک ثانیه اومده باشه فقط اخبار سیاسی رو مرور کرده باشه هم اسماعیل نوریالا رو میشناسه، هم شکوه میرزادگی یا شکوه فرهنگ رو میشناسه. تمام سوابقشون از زمان تولدشون، از قبل از رضا شاه بزرگ، اینا دارن با استبداد در ایران میجنگن، کماکان دارن میجنگن، معلوم هم نیست چی رو میخوان اصلا. و این افراد مثل یکیش میلاد آقایی از دانش آموخته های اندیشکده اسماعیل نوریالا در حزب سکولار دموکرات هست. شما میتونید به برنامه‌اش در مهستان، در شبکه شهرام همایون، در تلویزیون میهن، در تلویزیون کلمه سرچ کنید و ببینید و صحبتاشو بشنوید در به عنوان سخنگوی مهستان. خب یک همچین فردی در یک جایگاهی، در یک مقوله‌ای طبق دستور باید لباس عوض کنه و بشه چی؟ بشه حالا پادشاهی خواه، بیاد از ایرانگرایی صحبت بکنه، بیاد از میهن‌پرستی صحبت بکنه. نفر بعد عرفان قانیفر به عنوان یک اصولگرا، دوستان دقت کنید، نه اصلاح طلب، به عنوان اصولگرایی که لباس عوض کرده و وارد این مجموعه شده،
کسی که با محسن رضایی دیدید عکساشو، عکس داره در برنامه های مختلف، در جاهای مختلف در جمهوری اسلامی به عنوان خبرنگار، به عنوان سخنگو، به عنوان هر چیزی که بوده حضور داشته در کنار مسئولین و مقامات جمهوری اسلامی، نه مثلا در یک مسابقه ورزشی یا در یک مسابقه هنری، به هیچ عنوان. خب زندگی نامه عرفان قانعی فرد که از کجا هم اومده و چی کاره بوده، خانوادهش کیا هستن، اون هم مشخصه و فکر میکنم که امروز با توجه به گاف ها و باک هایی که داشته خیلی ها بهش پرداختن و عزیزان میتونن پیگیری کنن و تاریخچه زندگی ایشون و خانوادهش هم مطالعه کنن. بابک شکرابی کیه؟ بابک شکرابی یک موجود خود بزرگ پندار متکبر که دوست داره همیشه رئیس باشه، به دلیل اینکه فقط در جایگاه ریاست هستش که میتونه اون اهدافی رو که دنبال میکنه رو بهش برسه. از زمانی که از ایران اومده معلوم نیست پول از کجا آورده و تونسته پولهای زیادی رو خرج بکنه تا با پول افراد رو بخره و وارد یک سری از دم و دستگاه بشه و نزدیک بشه به پادشاه. از روی خود بزرگ پنداری و اون حس ریاستی که داره، 5 سال پیش یک گروهی رو راه انداختن که در پروژه گذار در گذار حضور داشتن که توسط رستاخیز سیمرغ شناسایی شدن و با یک افشاگری اون گروه متلاشی شد. 5 سال پیش همین آقای بابک شکرابی، پیامهاش و ویس همشون در آرشیو ما موجوده، هر موقعی که بگن نه و بگن دروغت همشون رو پخش میکنیم، هم آقای شکرابی، هم آقای سهراب نبوی، هم آقای دبستانی، بسیاری از این افرادی که در اون مجموعه بودن در جریان هستند و کسانی که در کانادا در ونکوور بودن و در تیم گذار در گذار شاهین نژاد، سید حمیدرضا موسوی نژاد با نام جلی شاهین نژاد بودن، همه در جریانن که تمام برنامه‌های شما و صحبت‌های شما به صورت آرشیو تو دست ما هست و اگر یه جا ببینم که نوشتید دروغ و همچین چیز وجود نداره همه رو پخش می‌کنیم. حتی صحبت‌ها در جلساتی که داشتید همه رو منتشر می‌کنم تا ببینن مردم که کد تنکیه، کی راست میگه کی دروغ میگه. بعد از اینکه اون گروه متلاشی شد، چون گروه گذار در گذار شاهین نژاد که این دومین گروه را انداخته گروه روش، به دنبال این هستن که با توسط به قدرت طرفداران سامانه پادشاهی جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن و بعد از ورود به ایران، این افراد ورود به ایران بعد در دست گرفتن قدرت، افراد سرشناس و وفادار به سامانه پادشاهی رو از دم تیغ بگذرونن و در نهایت موفق بشن که یه بلایی هم سر پادشاه بیارن. و این پروژه اولیشون 5 سال پیش به باد رفت و اومدن رو اندیشکده کوروش و با پولهایی که هزینه کردن موفق شدن به پادشاه نزدیک بشن، مثل بابک شکرابی، مثل عرفان قانعی‌فر. و عرفان قانعی‌فر 5 سال پیش نبود، فقط بابک شکرابی بود. این گروهی که الان دارید میبینید فقط بابک شکرابی 5 سال پیش بود. در نهایت این سیستم رو دوباره بابک شکرابی با بودجه خودش را انداخته. قطعا این رو در جریان هستید که تمام این هزینه ها رو بابک شکرابی داره پرداخت میکنه از جیب مردم ایران. 3 مجسمه ساخته شده توسط بابک شکرابی، 3 تندیس از رضا شاه بزرگ، شاهنشاه آریامهر و اولیاعظمه شهبانو فرح پهلوی، از همون جنسی که مجسمه هاشمی رفسنجانی ساخته شده و در خونش هست، از همون جنسی که مجسمه قاسم سلیمانی ساخته شده و در خونش هست، از همون جنسی که مجسمه استالین ساخته شده و در روسیه هست. شما مجسمه دیگه ای رو پیدا کنید که از این جنس ساخته شده باشه و در جای دیگه در جهان باشه
که از زیر دست کاگبه رد نشده باشه. خیلی تلاش میکنه که مجسمه ها رو بفرسته تو خونه رضا شاه دوم، اما خب با تیزوشی یک سری از افراد جلوی این کار گرفته میشه، بدنی که میگن دلیلی نداره، احتمال داره که یک سری از مواد بیولوژیکی استفاده بشه در مجاورت هوا و به مرور زمان پخش بشه، باعث مسمومیت پادشاه و خاندان ایرانساز پهلوی بشه و در نهایت این اتفاق رخ نمیده و زاویهش رو عوض میکنه، گاردش رو عوض میکنه، از زاویه دیگه وارد میشه اندیشکده کوروش و امروز میبینیم که یک گروه ایرانگرا را میندازه. یادتون باشه در اندیشکده کوروش چه کسانی بودن؟ میلاد آقایی، عرفان قانعی فرد، اردوان خوشنود، آروین خوشنود و بابک شکرابی. چرا اینو گفتم ببینیم؟ بدنی که الان در اون مجموعه ایرانگرایان یا ایرانگرا کار داریم، یک سری از این افراد غایبند، مثل عرفان قانعی فرد، مثل میلاد آقایی. چرا غایبند؟ اینا در اندیشکده کوروش هستن، در این مجموعه هستن، چرا در ایرانگرا نیومدن؟ یک بازی 100% امنیتی. یادتون نره عرفان قانعی فرد در داخل ایران با افرادی مانند محسن رضایی که یکی از مهمترین شاکلیدهای امنیتی در ایران هست نشست و برخاست داشته و در خارج از کشور با یکی مثل پرویز ثابتی روزها و ماها نشست و برخاست داشته تا تونسته کتاب در دامگر حادثه رو بنویسه و کتاب بعدیش هم که ظاهرا در راهه. بنابراین کاملا مطالبی رو که میخواد اجرا بکنه رو میدونه چه کار باید بکنه. اینا بررسی میکنن که اگر این گروه ایرانگرا 1%، فقط 1% نتونه به هدفش برسه، تمام این مهرهایی که اسمشون اینجا هست سوختن و هیچ وقت تخم مرغاشون رو در یک سبد نمیذارن که همه از بین بره. اگر یک سبد افتاد شکست، یک سبد دیگه وجود داشته باشه که در اون سبد عرفان قانعی فرد، میلاد آقایی باشن، بتونن اهداف و کماکان از یک بخش دیگه به صورت موازی جلو ببرن. بنابراین در اندیشکده کوروش شما نام این افراد رو میبینید، اما در مجموعه ایرانگرا اون لیستی رو که دادن هیچ اسمی از این افراد وجود نداره. اما میخواییم بپردازیم به لیست ایرانگرایانی که دادن در این مجموعه چه کسانی هستن. این خیلی جالبه. ببینیم این افراد از کجا اومدن، قبلا کجا بودن، چرا همشون سعی میکنن که از هویت پادشاه ما برای خودشون هویت بسازن، چرا خودشونو، واقعیتشونو، اندیشه اصلی خودشونو بیان نمی کنن، چرا توییتر خودشونو از قبل از قیام، یعنی در اوایل قیام 1401 به قبل، همه رو یا فیلتر کردن یا پاک کردن. شما در توییتر میتونید برید، یک ربات هایی هست، تهیه میکنید، خریداری باید بکنید، این ربات رو دستور میدید که توییت هایی که زدید از چه سالی، از چه ماهی، از چه روزی، از چه ساعتی به قبل دیده نشود. خب مثلا یکی از این افراد مهدی حاجتیه. برید ببینید در چه تاریخی وارد توییتر شده، جون شده در توییتر و چرا توییترش از اواسط قیام به قبل رو دیگه نداره. چرا نداره؟ مشکلش چی بوده؟ چرا از اون زمانی که پروژه براش تعریف شده و بهش آمار دادن که امروز باید نقش آفرینی بکنی و امروز باید بیای در یک مجموعه شکل میخواد بگیره، باید توییترتو پاکسازی کنی، خونه تکونی بکنی، چون میرن دنبالت، میرن کسانی هستن مثل رستاخیز سیمرغ، میرن تاوتوتو رو در میارن، قبلشو پاکسازی کن. چرا دسترسی وجود نداره؟ آقای مهدی حاجتی، شمایی که در یک مجموعه ایرانگرا برای ملت ایران میخواهید فعالیت بکنید و با جمهوری اسلامی دارید میجنگید و یکی از مشکلات جمهوری اسلامی مخفی کاریشه و اینکه هر گندی رو میزنه زیر فرش که مردم نبینن، بعد گندش در میاد، شما خودت چرا این کارو کردی؟ چرا نمیای
توییتر تو پابلیک بکنی، تمام توییت هایی که داری، تاریخ جوین شدن در توییتر کاملا مشخصه. چرا این کارو نمی کنی؟ بریم ببینیم دوستان، توییتر مهدی حاجتی رو من فیلم گرفتم، بریم ببینیم، ویدیو اسکرین گرفتم، با هم یه سر بزنیم برگردیم. ببینید دوستان، این توییتر آقای مهدی حاجتیه. دقت کنید، من میرم پایین که ببینم که تا کجا توییتاش دیده میشه، دیگه نمیره پایین تر. تاریخ 16/11/2022، دقت کنید، چند روز از قیام گذشته، ایران رو پس میگیریم از پادشاه. دقت کنید، دیگه پایین تر نمیره، برمیگردیم بالا. تاریخ جون شدن آقای مهدی حاجتی به توییتر سال 2017 هست، یعنی از سال 2017 تا 2022 در ماه 11/2022 آقای مهدی حاجتی هیچ توییتی نزدن که دیده نمیشه. آقای حاجتی چرا توییت های قبل تو بستی؟ چرا فیلتر کردی؟ حالا بریم ببینیم چه کسانی رو فالو دارن. به به، اولین نفر سام رجبی، دومین نفر نماینده اصلاح طلبان در توییتر مرتضی اسماعیل پور، بامداد اعتماد، خب مجید توکلی، به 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 به، مجید توکلی، شیلر حقانیان، عرفان ثابتی، به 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 به، سعید قاسمی نژاد، آرش صبحانی، سید مشتبه واحدی، سید مشتبه واحدی، بله. خب آیا حاجتی بیه جوابگو باشید، شما با چی جمهوری اسلامی دارید می جنگید؟ با چیه جمهوری اسلامی دارید می جنگید؟ چرا نمیاد شفاف باشید؟ چرا نمیاد واقعیت خودتون رو بیان بکنید؟ شما در این گروه ایرانگرا چه نقشی دارید؟ اصلا میخواید چی کار بکنید؟ هر کسی باید حرف بزنه. شما نمیتونید بیاید مدعی باشید، میخواید نماینده یک مردمی باشید، بعد همه افکارتون از خود همون مردم پنهان کنید. خب این که همون جمهوری اسلامیه. مردم به چی شما باید اعتماد کنن؟ به یک چیزی باید از شما دسترسی داشته باشن، مطالعه بکنن، بررسیتون بکنن، آنالیز بکنن و بعد بهتون اعتماد بکنن. به چی شما باید اعتماد بکنن؟ به پنهانکاری شما؟ به مخفیکاری شما؟ به اینکه به مردمتون دارین دروغ میگید؟ اینکه توییترتون رو فیلتر بکنید خودش اینو دروغ گفتن بزرگه، چون اندیشتون رو دارید واجبون نشون میدید. دقیقا از جای توییترتون رو آزاد گذاشتین که پست پادشاه رو ریتوییت زدید در رابطه با قیام 1401 در ماه نوامبر، 16 نوامبر 2022. خب دوستان، این از مهدی حاجتی، یکی از افرادی که در اون لیست هستن. یک نفر دیگرشون، حالا خانم لیلی بازرگان، همسر آقای شاهین نجفی، خانم لیلی بازرگان، فرزند عبدالعلی بازرگان، نوه مهندس مهدی بازرگان، اولین نخست وزیر روح‌الله خمینی. خب ایشون شغل و حرفه پدرشون رو دنبال کردن، روزنامه‌نگاری و خبرنگاری، و در این کار هستن و از یک بانویی که خبرنگار هستن قطعا با نکته سنجی و ریز سنجی که بانوان دارن، که قطعا از آقایون خیلی بیشتره، شناختی که از جامعه امروز ایران میتونن داشته باشن، که باید داشته باشن وقتی وارد یک عرصه سیاسی میشن، با توجه به اینکه همسر آقای شاهین نجفی هم هستن، بعید میدونم که اطلاع نداشته باشن که اگر فیلتر کنن هستن افرادی که متوجه میشن. بعید میدونم. اول بریم ببینیم که چرا ایشون توییترش رو
فیلتر کرده و از چه زمانی فیلتر کرده. شباهت ها رو دوستان داشته باشین در این گروه. چیزهایی رو که میخوام بهتون اشاره کنم مواردیه که به صورت همزمان به همه این افراد دیکته شده و همه دارن اجرا میکنن، حتی کسانی که در این گروه نیستن، مثل امیرحسین اعتمادی که میاد میگه از چپهای ملیگرا. دقت کنید ببینید در این گروه ها چه اتفاقاتی داره توسط همون گروه هایی که بر اساس اندیشه اصلاح طلبان یا بنیاد جامعه باز زیر مجموعه FDD زیر مجموعه گروه بحران بین المللی داره فعالیت میکنه، که همینجوری وقتی جلو میای تمام اینها به صورت شاخه بندی زیر مجموعه FDD هستن، مانند بنیاد فرشگرد، مانند خود فرشگرد، شبکه فرشگرد، مانند نایاک و و و و همه اینها، حزب ایران نوین و همه اینا رو که نگاه بکنید زیر مجموعه های از FDD هستن، که خود FDD زیر مجموعه گروه بحران بین المللیه. خب حالا بریم سراغ خانم لیلی بازرگان، ببینیم که تو توییتر ایشون چه خبره، از چه سالی جوین شده و از کجا فیلتر کرده. بریم سر بزنیم برگردیم. خب دوستان همینطوری که میبینید این توییتر خانم لیلی بازرگانی که دیگه پایین تر از این نمیرود، هر کاری میکنی نمیره. میبینید از تاریخ 12/3/2023، یعنی حتی در زمان قیام هم ایشون مطالبی می نوشتن که نباید مردم ببینند. دقت کنید تاریخو، از 12/3/2023 یعنی 12 مارس 2023 به قبلش توییترش رو فیلتر کرده. دوباره نگاه کنید، من هرچی می زنم دیگه پایین تر نمیره. نگاه کنید، رفتم پایین و اینجا آخرشه. هر کاری بکنید نمیتونید برید پایین تر. اینها از یک نوع ربات دارن استفاده میکنن. خب حالا بریم ببینیم چه سالی جون شده و ببینیم فالووراش کیا هستند. خب بس دیگه، حالا برو بالا ببینیم کی جون شده. خب یعنی از سال 2013 اکتبر 2013 تا مارس 2023 ایشون هیچ توییتی نزده، هیچ ریتویتی هم نزده. حواسشون نیستش که اینجا چه خبره تو توییترشون. ببینید فالووراشون هم داریم، چه کسانی هم فالوش کردن. به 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 به. خب شاهین نجفی، مختار سامان البابی، سعید قاسمی نژاد. ببینید یک سری از افراد رو، ببین همین دانیال تهرانی رو، مهدی حاجتی هم فالو داره. مریم رو اونم داشت، آرش صبحانی رو اونم داشت، مسعود کاظمی رو هم داشت، احمد باطبی رو مهدی حاجتی هم داشت. امیر حسین اعتمادی، اصغر سپهری، کامبیز حسینی، زیدآبادی، بله ارتش دور. کیوان عباسی،
بله. خب اینم دیدید دوستان، دقیقا مثل مهدی حاجتی، خانم لیلی بازرگانم توییترشو فیلتر کرده، از ربات استفاده کرده و اجازه نمیده که به توییت‌های قبلیش سر بزنیم. اما یه سری مطالبی هستش که ببینیم با هم دیگه، بد نیست فکر میکنم ببینیم که خانم لیلی بازرگان از چه کسانی توییت میزنه، ریتوییت میکنه، چه اندیشه هایی رو پخش میکنه و اصلا نگاهش چیه به دنیای سیاست. وقتی هر کسی یک توییتی رو ریتوییت میزنه صرفا جهت اطلاع رسانی نیست، قطعا باید هم نظر و هم اندیشش باشه. این در رابطه با ما مردم هست. کسی نیاد بگه پادشاه رضا شاه دوم این کاری کرده، خودتون رو با رضا شاه دوم قیاس نکنید، چون بعضیا مثل امیر حسین اعتمادی تا بهش حرف بزنی میگه خود شاهزاده هم همین کارو میکنه، فوری خودش قیاس میکنه با شاهزاده، البته ایشون میگه شاهزاده. بعد اندیشه ها رو نشون میده که رو چه اصولی داره میره جلو. بریم ببینیم چند تا از ریتوییت هایی که ایشون زدن و اندیشه هاشو میتونیم بفهمیم چی به چیه و ببینیم کجا رو زده. خب خانم لیلی بازرگان از ایران وایر، یکی از ایرمجموعهای FDD، از سعید حجاریان، از نیکا انکسر، از طولای بابا اکبر. اما موضوع اصلی چیه دوستان؟ موضوعی که ایران وایر اومده نوشته معصومه سنوبری، زندانی سیاسی تبریزی که در زندان فردیس کرج در انفرادی محبوس است، در اعتراض به شکنجه و فشارهای روزانه از جانب ماموران و رئیس این زندان با بریدن رگ دستش اقدام به خودکشی کرده است. خب حالا برگردیم تا دوتا توضیح رو بدم خدمت. موضوع اول، خانم لیلی بازرگان، شما به عنوان یه خبرنگار، به عنوان کسی که کار رسانه‌ای انجام میدید، آیا شناختی رو ایران وایر ندارید؟ آیا نمیدونید از کجا خط و مچ میگیرن؟ آیا نمیدونید کیا هستن؟ آیا نمیدونید اصلا عواملی که پشت ایران وایر نشستن دارن چه اخباری رو پخش میکنن؟ حتی اگر شناختم نداشتید، وقتی شما میخواید کار سیاسی بکنید، آیا این خبر رو که میخونید هیچ چیزی، هیچ کلیدی نیستش که به شما اخطار بده، سنسور شما رو روشن بکنه؟ این همیهن ما، این بانوی که در زندان فردیس کرج هست، ایرانی هست یا نه؟ چرا تبریزی؟ دوستان، یکی از مقوله هایی که تجزیه طلبان دنبالش هستن و جمهوری اسلامی خیلی داره بهشون خوراک این قضیه رو میده، در رابطه با این مقوله هستش که شما در رسانه های حامی جمهوری اسلامی پشت پرده پول میگیرن یواشکی، بعد میان به اسم مخالف و فلان و اینا اهداف جمهوری اسلامی رو پیش میبرن، مثل همین ایران وایر یا مثل توانا، مثل خیلی از اینا، مثل همین شبکه‌هایی که میبینید. میگه فلانی نمیگه که مثلا اهل تبریز، چون این شخص ایرانیه، دقت کنید خبرو، میگه زندانی سیاسی تبریزی. تبریز مگه تو ایران نیست؟ این یهی که گذاشتین آخر تبریز چه معنی میده؟ خانم لیلی بازرگان، شما وقتی روزنامه نگار هستی متوجه نمیشی این خبرداری یک خبر تجزیه طلبی رو تزریق میکنه به ذهن جامعه؟ معصومه سنوبری یک ایرانیه، اهل تبریزه. همیهن کردی که دستگیر میشه میره تو زندان یک ایرانیه، اهل کردستانه، اهل سنندجه، اهل ایلامه، اهل مریوانه. همیهنی که در سوسنگرد دستگیر میشه ایرانی اهل سوسنگرده. همیهنی که در زابل و زاهدان و سراوان دستگیر میشه یک ایرانی اهل سراوان و زابل و زاهدانه. ولی زمانی که میخوان در ضمیر ناخودآگاه ذهنیت پانها رو تزریق بکنن، از واژه تبریزی استفاده میکنن. یه حکومتی و ملیتیه، یعنی تبریز یک ملیت تبریزیه،
یه ملیت جدا کردنه، یه خودمختاریه. بریم ببینیم بعدیشو چه دست گلی به آب دادنشون. ایلیای ولی یک توییتی زده، زده کامبیز، حالا امیدوارم که فامیلیشو درست بخونم، خروت نوجوان 18 ساله بلوچی، ببینید بازم یه داره، که به اعدام محکوم شده. خانم لیلی بازرگان، باید براتون دوره بذاریم واژگان سیاسی رو بشناسید. آقای شاهین نجفی، بهتر نیست که اول روی همسر گرامیتون کار بکنید، بعد بیایید برای ملت ایران ویدیو پخش بکنید و خواسته باشید تحلیل و بررسی بکنید؟ تمام اینها دلیل داره دوستان، الکی زده نمیشه. اینها نگاهیه که یک فرد به آینده ایران داره که اومده رفته در گروه ایرانگرایان عضو شده. اما خب 23/4/2023 به به از آقای حجت کلاشی ریتوییت زدن و این خانم پروموت کرده و به همین دلیل هم هست که در این گروه با ایشون هم سفره شده. و بله، مجید توکلی، از مجید توکلی هم از یک اصلاح طلب هم گذاشته که اومده خودشو به عنوان یک مخالف مطرح کرده. افرادی که به پرسش‌های اساسی پاسخ ندهند، توانایی ارائه برنامه و شایستگی جلب اعتماد عمومی را ندارند. شایستگی افراد در رویارویی با نقدها و چالش‌ها آشکار می‌شود. افرادی که برنامه ندارند، اطرافیان، همپیمان‌ها و حامیان شایسته و کافی ندارند، به نتیجه نمی‌رسند. شما اگر راست میگی، کل اگر طبیب بودی سر خود دوا میکردی. شما چرا هر کی ازت سوال میکنه بلاکش میکنی؟ آقای توکلی، خانم لیلی بازرگان که شما میای صحبتشو پخش میکنی، بهش بگو هر کی ازت سوال میکنه چرا بلاکش میکنی، چرا جواب نمیدی، چرا پاسخ نمیدی، پرسش های اساسی که ازت میپرسن رو چرا در میری بلاک میکنی؟ اما دقت کنید دوستان، رسیدیم به اصل داستان. نوشته ایرانگرایی برابر با سلطنت طلبی نیست. یادتونه گفتم امیر اعتمادی، امیر حسین اعتمادی گفت یک چپ ملیگرا هم میتواند در ایران آینده نقش داشته باشد. اصلا جدا از اینکه چپ اصلا مگه میشه چپ ملیگرا باشه؟ وجود نداره چپی که اصلا اندیشهش اندیشه ماویستی، استالینیستی، اندیشه کمونیستی، مال ایرانیست، مگه میتونه ایرانگرا یا ملیگرا باشه آخه؟ حالا اینو داشته باشید و تا برسیم به اینجا. ایرانگرایی برابر با سلطنت طلبی نیست. یک ایرانگرا میتواند چپ یا راست، جمهوری خواه یا سلطنت طلب باشد. در بین مجموعه جریان‌های سیاسی این جمهوری خواهی ملی است که رسانه‌ای ندارد برای صدای خود به ملت ایران. عجب عجب، قزوین و یادشون رفته کجاست و نه چند تا سنگ پا می‌خریدن. خانم لیلی بازرگان، شما توضیح بدید در رابطه با مطلبی که خوندم، که آیا چپ و اینا هم میتونن ایرانگرا باشن واقعا، و شما رو چه اساسی به این قضیه اعتقاد دارید؟ و اما خانم بازرگان، واقعا شما از وعید بهشتی ریتوییت زدی؟ واقعا آقای نجفی دمت گرم، خدا وکیلی آقای شاهی نجفی واقعا دمت گرم، این همه برنامه گذاشتی، چقدر رو همسرت اثر گذاشته. وقتی این برنامه رو همسرت اثر نمیذاره، یک همچین دست گلی به آب میده، نتیجتا من خودم شخصا اینو برداشت میکنم که تو تو خونه داری همون نقش چپی اصلی رو بازی میکنی و جلوی دوربین فعلا تا یک دوره محدودی داری نقش راستی رو ایفا میکنی تا بتونی تو هم یک بخشی از این انسجام پادشاهی خواهان رو بکنی با خودت ببری. وگرنه مگه میشه همسر شما بیاد را به راحتی در خونه‌ای که زندگی میکنی بره در مجموعه ایرانگرایان عضو بشه، بعد بیاد از
وحید بهشتی ریتوییت بزنه. واقعا این دیگه جزء معجزات قرن 21 محسوب میشه. خیلی جالبه، ایشون اومده از صدای آمریکا ریتوییت کرده گفتگوی چالشی سیامک دهقانپور با جمال عبدی رئیس گروه نایاک درباره اعتراض‌ها و ارتباط با ایران بخش اول. آقای شاهین نجفی کلاتونو بذارید بالاتر، دم شما هم گرم. خانم لیلی بازرگان، لطفاً اگر به چیزهایی که توییت میزنید اعتقاد دارید به سوالات اساسی مردم پاسخ بدهید. بگید این روندی که شما در توییترتون پیش گرفتید چه معنی میتونه داشته باشه؟ چرا اینجوریه؟ از همه جا دارید شما، از چپ و از تجزیه طلب و از نایاک و همه چیز دارید، بس تو گروه ایرانگرایان چی کار میکنید؟ بله دوستان، تا اینجا دوتان از افرادی رو بررسی کردیم که در گروه ایرانگرایان هستن، اما ببینیم اسامی این افراد چی هست؟ یه نگاهی بکنیم و برگردیم. بله، همونطوری که دوستان میبینید روشنک آستارکی همسر حجت کلاشی، اون بالا بر، چون بر اساس حروف الفبا نوشته شده اینجوریه، روشنک آستارکی، عبدالرضا احمدی، محمود ابتهی، الهه بقراط، لیلی بازرگان، مهدی حاجتی، امین صوفیامهر، بابک شکرابی، حامد شیبانی راد، سعید قاسمی نژاد، حجت کلاشی، علیرضا کیانی، بهزاد مهرانی، فرخنده مدرس، شاهین نجفی. خب همونطوری که در این لیست میبینید اسم میلاد آقایی و عرفان قانعی فرد و اون دو نفر دیگه خوشنوت ها نیستش. اینا دلیل داره و دلیلش همونیه که قبلا عرض کردم، اینها در یک مقطعی اگر این گروه با شکست مواجه بشه که قطعا با شکست مواجه خواهند شد، اونها وارد عمل خواهند شد با یک گروه دیگه با یک شرایط دیگه و وارد عمل میشن، نقش آفرینی میکنن، باز یک سری از این افراد در این گروه رو جذب میکنن مثلا و میان یک گروه دیگه رو راه اندازی میکنن و شروع میکنن دوباره فعالیتاشون. اما به پایان بخش اول برنامه‌مون رسیدیم، منتظر بخش دوم باشید. به یکی که این اسامی خواهیم پرداخت با سند و مدرک و ببینیم اینها از کجا تولید مثلشون شروع شده، رشد کردن و امروز رسیدن به مجموعه ایرانگرایان با بابک شکرابی و سایر علی بابا و چلدز بغداد. از اینکه با ما همراه هستید، یک ایران، از همه شما عزیزان سپاسگزاری میکنم، براتون بهترین ها را آرزو میکنم از صمیم قلبم. پاینده ایران و ایرانی، برافراشته باد پرچم سترنگ شیر خورشید نشان، تا جان در تن من است، تا خون در رگ من است، تا ابد جاوید شاه تنها کلام من است و خاک ایران تنها سرای من است. تا بخش دوم این برنامه، بدرود.